تو این پست حیوانات اهلی رو هم به زبان ترکی آذربایجانی و هم ترکی استانبولی آموزش میدیم و هدف کانال ما آموزش آسان و سریع آذربایجانی و استانبولیه، اونم به صورت کاملا رایگان. خرگوش، دوشان، تاوشان، گربه، پیشیک، کدی، گاو، اینک، گوساله، بزو، بوزاğı، الاغ، اشک، گوسفند، کویون، بز، keçe، خروس، هوروز، مرغ، tavuk، زنبور، arı، اسب، atış، کبوتر، گوورچین، مار، ییلان، سگ، köpek،